آسمان چه می نگری ز بحر دیدن حور؟ زمین پر از فرشتگان کوچک غمگین است. بیا و بال و پریده به کودکان وطن که عاشقان ترین رسم عاشقی این است. سلامی چو بوی خوش مهربانی به همه بیننده هامون و به همه عزیزانمون و به مهمان گرانقدر برنامه‌مون. مسروره هستم از شهر تورنتو. همه ما ایرانی ها و فکر میکنم بیشتر ملیت های دیگه در سرتاسر جهان اون حس نودوستی، اون حس محبت به دیگران تو دلشون هست و شاید ما ایرانی ها بیشتر از بقیه ملت ها و قوم ها این حس رو در خودمون زنده نگه داشتیم و وقتی خواستیم کوچ کنیم توی چمدون مهاجرتمون حس نودوستی، حس دیگر دوستی رو گذاشتیم و با خودمون اومدیم. به همین دلیل هستش که در جاهای مختلف دنیا از جمله توی تورنتو خیریه‌های نامداری به وجود اومدن، از جمله خیریه پردیس که سالیان ساله که ما اونها رو میشناسیم و با طرز کارشون آشنا هستیم. امروز با یکی از اعضای خیریه پردیس صحبت میکنیم. من از طرف پرشن اوارز به شما خانم فیروزه سانعی به برنامه از پرشن اوارز خوش آمد میگم و بذارین بدون وقت، بدون اینکه وقتمون تلف بشه، بیرم سراغ اولین سواله. من میدونم که پردیس در سال 1999 متولد شد، یعنی تقریبا 21 سال از تولدش میگذره. این از کجا شروع شد؟ چه نیتی پشتش بود و چطور شد که به اینجا رسید؟ سلام عرض میکنم خانم مسروره نازنین. تشکر خاصی دارم از شما و از همکاران محترمتون که از خیریه پردیس و بنده دعوت کردین که به این گفتگو شرکت کنم. سپاسگزارم. خیریه پردیس همجور که فرمودین در سال 1999 در تورنتوی کانادا پایه‌گذاری شده و در سال 2003 به ثبت دولتی در کانادا دست پیدا کرده. و آیا مجوز شما فقط برای حمایت و پشتیبانی از بچه های ایران هست یا باید درصدی رو هم به بچه های کشورهای دیگه طبقه نمیدونم مجوز به چه صورتی هست؟ آیا 100% متعلق به بچه های خودمون در ایران یا اینکه باید شما طبق قانون درصدی رو برای بچه های دیگر ملیت ها در نظر بگیرید؟ در واقع ثبت نامه‌ای که خیریه پردیس در کانادا بهش دست پیدا کرده اجازه کمک رسانی به تمامی مردم دنیا رو داره، ولی خب حقیقتاً بانوان ما، بنیانگذاران خیریه پردیس، به این نتیجه رسیدن که به قول معروف چراغی که به خانه رواست به مسجد حرامه و با مسائلی که خب به هر حال همه در جریان هستیم در ایران هستش، تصمیم گرفتن که تقریبا میتونم بگم که 100% کمک هایی رو که در خارج از کشور و خصوصا کانادا و امریکا جمع میشه رو به فرزندان ایران بفرستن و اونها رو سرپرستی کنن. بله، به هر حال فرقی نداره، همه بشریت به شکلی از یه بافت هستن. وقتی که رنج یک انسان رو در یه گوشه دنیا میبینیم انگار که وجود خودمون در رنج به سر میبره، اما به هر حال هرچه باشه نسبت به هموطنمون یه احساس خاص دیگری داریم و دلمون میخواد که از اونا بیشتر از بقیه انسان ها حمایت
به عمل بیاد. و شما قطعا در 21 سال پیش که شروع کردید با همین ابعاد نبودید دیگه، قطعا مطمئن هستم که حجم کاری شما خیلی کمتر از این بوده، تعداد بچه هایی که شما در زیر پوشش خودتون داشتید خیلی کمتر از این بودش. در اون ابتدای ام از چند تا بچه شروع کردید و الان به چند تا کودک و خانواده رسیدید؟ بله، خیلی سوال خوبی کردین مسرور جان. بیشک با مسائل و مشکلات بسیار زیادی دست و پنجه نرم کردن بانوان بنیانگذار خیریه پردیس. همونجور که خودتون بهتر از من میدونین و مخاطبان گرامیتون، راحت نیستش که بتونیم خیریه رو در هیچ جای دنیا و خصوصا با قوانین دولت کانادا ثبت کنیم، با شرایطی که به هر حال توی 20 سال گذشته هم دیگه شاهدش هستیم. مشکلات بسیار زیادی داشتن ولی خب تونستن واقعا از پسش بر بیان و این ثبت دولت کانادا رو به دست بیارن و خیریه رو ثبت کنن. در واقع خیریه پردیس خیریه کانادایی، حالا ما میگیم کانادایی ایرانی، ولی واقعا تمام مراحل قانونی رو طی کرده به عنوان NGO. با مشکلات بسیار زیادی فقط قسمت ثبت خیریه پردیس بیشک نبوده. بانوان باید با خیریه هایی که در ایران هستن ارتباط شفاف و مشخص و روشنی رو فراهم می کردن که بتونن با هم همکاری کنن، که خب اون یکی دیگه از مسائلی بوده که به لطف خداوند الان همه چی توی 20 سال گذشته به این روونی داره انجام میشه و مشکلی نیستش. مورد دیگه که بوده، خانم ها باید از حقیقتا توی یکی دو سال اول در اتاقی در منزل یکی از نیکوکاران شروع به کار میکردن. یکی از نیکوکاران اتاقی رو برای دفتر خیریه در نظر گرفته بوده و از اونجا شروع کردن، با 10 فرزند شروع کردن. الان بیش از 14,000 فرزند و خانواده تحت پوشش قرار گرفته و خب واقعا 24 ساعته این بانوان و تمامی والنتیرهای خیریه پردیس مشغول به کار هستن که بتونن که نام نیک خیریه پردیس رو همینطوری نگه دارن. واقعا شگفت انگیز رشدی که شما داشتید و این نشون میده که مردم چقدر اعتماد به شما دارن که تونستید از 14 فرزند گفتید؟ از 10 فرزند به 14,000. خودتون رو به 14,000 برسونید و این واقعا قابل توصیف نیست. یعنی رقم وقتی شما فرمودید 14,000 تا، اینقدر این 14,000 تا برای من درشت نمایی شد که رقم اولی رو فراموش کردم. اینقدر واقعا جالبه که حجم کاری شما با چه سرعتی به اینجا رسیده و همجا جا داره که به شما تبریک بگم و به همه عزیزانی که در این راه مقدس دارن به شکلی گام برمی‌دارن و به شکلی دلشون میخواد که اون رضایت رو خودشون از خودشون به دست بیارن. و من دلم میخواد که در اینجا مختصری بفرمایید که نحوه کارتون چطور هست، به چه صورت شما این خانواده ها رو، این بچه ها رو پیدا می کنید، به چه صورت پوشش میدید بهشون، یه مقداری از نحوه کارتون می خواستم که بدونم. سوال خیلی خوبیه، ممنونم ازتون مسرور جان. در واقع خیریه پردیس بورسیه تحصیلی به فرزندان میده. بانوانی که بنیانگذار خیریه پردیس هستن پشتوانه یا بکراند تحصیلی به هر ترتیب بالایی دارن. تحصیل فرزندان دنیا و فرزندان ایران بیشک یکی از مسائلی بوده که توجه خاصی بهش شده و میتونیم بگیم که خیریه پردیس بورسیه تحصیلی به فرزندان بد سرپرست و بی سرپرست میده. و در واقع در کنار بورسیه‌ای که میپردازه سعی میکنه که خانواده ها رو توانمند کنه، که از پدیده کارتون خوابی، کودکان کار و از تمام این مسائلی که ما همه باش میشنویم و آشنا هستیم در واقع بتونه جلوگیری کنه. روند کار در واقع همون پشتیبان
پشتیبانی کردن یا اسپانسرشیپ شدن فرزندان هستش که توسط خیریه هایی که از طریق خیریه پردیس کاملا شفاف سازی شدن و هیچ گونه وابستگی سیاسی، مذهبی و دولتی ندارن، این خانواده ها در واقع معرفی میشن، پرونده های فرزندان و خانواده ها به تورنتو، کانادا فرستاده میشه به دفتر تورنتو و ما به هر حال براشون پشتیبان پیدا میکنیم، اسپانسر پیدا میکنیم. یعنی شما به طور مستقیم خودتون اون خانواده ها رو پیدا می کنید و اینجا به دنبال اسپانسر و پشتیبان براشون می گردید. عمدتاً در این حرکت قشنگی که دارید انجام می دید، عمدتاً فکر می کنم که خانواده هایی که در کانادا زندگی می کنند پشتیبان مالی شما هستند و حامی شما هستند و قطعاً پولی رو که به عنوان حمایت از بچه ها به دست پردیس سپرده میشه، اون این باید به یه شکلی محاسبه بشه در برنامه مالی خودشون. این به چه صورت انجام میشه؟ آیا در مالیات سالانه اونها این هزینه ای که برای بچه های ایران از طریق پردیس فرستاده میشه میتونه محاسبه بشه؟ بله 100%. در ازای مبلغی که هر اسپانسر، هر پشتیبان و یا هر بیزینسی برای مثال به خیریه پردیس بپردازه، خیریه پردیس تنها خیریه ثبت شده کانادایی هست که اجازه فرستادن در واقع این مبالغ رو به ایران داره و این اجازه نامه از طرف دولت کانادا بیشک هستش. شده در سوانح مختلف، در مسائلی که متاسفانه پیش اومده در چند دهه گذشته، کانون‌های مختلف، ارگانیزیشن‌های مختلف همه مثل همیشه دست به دست هم دادن و خیریه پردیس این مبالغ رو تونسته به ایران بفرسته. و سوالتون این بودش که در واقع در مالیات سالانه اونها. بله 100%. ممنونم، ببخشید یک لحظه فر از ذهنم رفتش. بله 100%. رسید مالیاتی به هر مبلغی که پشتیبانان، بیزینس های مختلف، کمپانی های مختلف بپردازن، در آخر سال رسید مالیاتی از دفتر خیریه براشون فرستاده میشه که به هر حال همونجوری که خودتون آشنا هستین معافیت مالیاتی به این افراد تعلق میگیره. بله این مصاحبه‌ای هست که از طرف پرشن اوارد با خانم فیروزه از طرف خیریه پردیس داره انجام میشه. و خب شما پولی که از خانواده های ایرانی که مقیم تورنتو یا کانادا هستن میگیرید قطعا به دلار هست دیگه، و خب اون رو به چه صورت، طبق چه ضوابطی به ریال تبدیل میکنید و سپس در اختیار فرزندان و خانواده های تحت پوشششتون میذارید؟ خیلی متشکرم. مبالغی که پشتیبانان گرامی به برای اسپانسر شدن فرزندانشون میپردازن خب بیشک به دلار هست. این دلار توسط صرافی های معتبر کانادایی به ارز تبدیل میشه، به ارز ایران منظورمه تبدیل میشه و به حساب فرزندان، به حساب خانواده ها یا سرپرست های این فرزندان ریخته میشه. در واقع همون مبلغ دلار به تومان تبدیل میشه و با عرض روز به همون مبلغ به حساب‌های این خانواده ها ریخته میشه. داشتیم خانواده هایی که بنده خدا ها واقعا حتی حساب بانکی نداشتن. اینجاست که مددکارها و خیریه هایی که با خیریه پردیس همکاری میکنن حساب بانکی رو برای مادر این فرزند باز میکنن و این مبالغ مستقیماً بدون هیچ کم و کیفی به حساب این عزیزان واریز میشه. بسیار خوب. و من به عنوان یک خانواده، فرزند شما حساب کنید که من فردی هستم که پشتیبان و حامی بچه های شما در ایران هستم، پولی رو هر ماهه در اختیار شما میذارم که شما اون رو تبدیل کنید به ریال و بفرستید برای بچه های ایران. من چطور میتونم مطمئن بشم که تمام پول من دست اون کودک میرسه، دست اون خانواده میرسه؟ به هر حال همیشه توی هر نهادی باید
به عبارتی راستی آزمایی انجام بشه. این راستی آزمایی در خیریه پردیس به چه صورت انجام میشه و من به عنوان یک پشتیبان و حامی و یا به عبارتی اسپانسر چطور میتونم مطمئن بشم که پول من تمام و کمال به دست فرزندم میرسه؟ سوال بسیار عالی و به جایی هستش. مرسی از این سوالتون. بیشک سوال بسیاری از پشتیبانان گرامی هستش و خوشحالم که اینجا جوابگو باشم. مسرور جان، خیریه پردیس تنها خیریه یک واقعا تنها خیریه خارج از کشور هستش که 100% مبالغی رو که پشتیبانان گرامی به فرزندانشون واریز میکنن، برای فرزندانشون میفرستن، مطابق دلاری که تبدیل میشه که دلار روز هستش، به حساب فرزندان میرسن. چگونه ما میتونیم این رو، خب در کلام من میگم، خودم تجربهشو دارم، تحقیقمو کردم در ارتباط با خیریه و از همکارانشون هستم، ولی فیشهای بانکی که برای حساب عرض کردم خدمتتون، دلاری که برای 35 دلار ماهانه شخصی پشتیبانی برای فرزندش میفرسته، به دلار، به تومان تبدیل شده، به حساب‌های فرزندان، سرپرست‌های فرزندان ریخته شده. به هر حال این روابطی که پیش اومده فیش‌های بانکی داره، صورت حساب‌های بانکی داره، که این فیش‌های بانکی وقتی که در تهران به دست خیریه‌هایی که با خیریه پردیس کار می‌کنن میرسه، یا اینکه اگر برای مثال شما سوالی دارید در رابطه با یکی از فرزندانتون و می‌خواید ببینید که آخر سال به حساب چقدر پول ریخته شده به این حساب، تمامی این فیش‌های بانکی به دفتر خیریه پردیس در تورنتو برگردونده میشه. حسابدار واقعاً خبره و حرفه‌ای دفتر خیریه پردیس در تورنتو داره که تمامی این فیش ها، تمامی این مبالغ که به تومان تبدیل شده، دوباره بررسی میشه که اگر اشتباهی پیش اومده حتما دنبالش رو گرفتن و جوابگوی پشتیبانان هستن. به هر ترتیب تمام اینها در دفاتر خیریه پردیس هست و آغوش عزیزانمون توی دفتر خیریه پردیس، والنتیرها، همیشه باز هستش که جوابگوی پشتیبانان گرامی باشن. چون من فکر میکنم هر کسی حق داره که بدونه که پولی که میپردازه به چه شکل داره خرج میشه. همینطوره، ممنون ازتون. و من به عنوان یک پشتیبان و حامی یک کودک یا چند تا کودک، دلم میخواد که آشنایی بیشتری با اون فرزندم داشته باشم. دلم میخواد به شکلی حالا باهاش صحبت کنم، از کم و کیف زندگیش مطلع بشم، از اینکه واقعا آیا این کمکی که من میکنم آیا مؤثر بوده در زندگیش، چه نیازهای دیگری داره، آیا من به شکلی میتونم با خانواده ها و با اون کودک ارتباط برقرار کنم و اگر میتونم به چه صورت هست، آیا مستقیم میتونم این ارتباط رو داشته باشم یا اینکه نه باید دور بزنم از طریق شما این کار رو انجام بدم؟ خیلی متشکرم از سوالتون. از تجربه خودم بگم و از قوانین پردیس خدمتتون عرض کنم، خدمت شما و مخاطبان گرامیتون. شما به راحتی اگر فرزندی رو تحت پوشش قرار دادین، این فرزندان کدی دارن، یه شماره‌ای رو دارن که شما میتونین از طریق وبسایت خیریه پردیس به در واقع زندگی نامه این فرزندان، بیوگرافی این فرزندان پی ببرین، مرور کنین فرزندی رو که حالا چه در گذشته تحت پوشش قرار دادین یا اگر که دوست دارین که در آینده فرزندی رو بگیرین، در واقع زندگی نامه فرزندان تا حدودی در اونجا اومده در وبسایت خیریه پردیس. داشتیم و داریم خصوصا اسپانسرهای جوانمون به خود من حقیقتا ایمیل زدن، تماس گرفتن و خواستن که از فرزندانشون بشنون و ببینن که این فرزندان همونجور که میفرمایین آیا کمک های دیگه هم نیازمند هستن. اینجاست که ما
دفتر خیریه پردیس با مددکار و خیریه هایی که توی ایران در واقع با هم مشغول به همکاری هستن ارتباطی رو برقرار میکنه. کاری که من خودم در چند ماه گذشته حقیقتا انجام دادم، اسپانسرهای مختلفی، پشتیبانان مختلفی به من رجوع کردن. من با مددکارهایی که اون فرزندان رو تحت پوشش دارن از طریق تلگرام، واتساپ، این روزا خیلی راحت‌تر حقیقتاً شده، با اینها ارتباط برقرار کردم و ازشون خواستم اگر امکان پذیر هست، چون خیلی از این فرزندان در روستاهای بسیار دوردست ایران زندگی میکنن، ولی به لطف سوشال مدیا و تلفن ها و این داستان هایی که الان هستش ارتباط راحت تر شده. به هر ترتیب ما تونستیم جوابگوی تمامی پشتیبانان که سوال های بیشتری داشتن و خواستن کمک رسانی بیشتری کنن انجام بدیم. موردی که اخیرا من شخصا باش برخورد کردم از مددکارهای ایران موردی نداره. اگر که پشتیبان بخواد مستقیما در تماس باشه، باز هم باید یه مددکاری این مابین باشه، چون که خیلی از این فرزندان علاقمند نیستن که اصلا بشنون مستقیم، خجالت میکشن، سنین کمی رو دارن. معمولا خانواده های آبروداری هستند، فرزندان رو به بهترین نحو دارن تلاش میکنن که خب بزرگ کنن، دوست ندارن که مثلا شاید اصلا مستقیم ارتباط برقرار کنن. بستگی به شرایط اون خانواده داره، ولی مشکلی نیست و ما این ارتباط رو تا جایی که ممکن باشه سعی میکنیم که راحت انجام بدیم برای پشتیبانان. و من میخوام که بیشتر در مورد شناختن این بچه ها و این خانواده ها برام توضیح بدید. واقعا این خانواده ها چطور شناسایی میشن؟ شما خودتون که اینجا تشریف دارید، پس به چه صورت این خانواده ها شناسایی میشن و در اختیار شما قرار میگیرن؟ این برای من یک کمی جای سوال داره. بله حتما، مرسی. سوال باز هم سوال خوبی هستش، سوالی که اسپانسرها دارن. خانم مسروره، خیریه پردیس با 8 یا 9 اگر اشتباه نکنم خیریه های مردمی و به حال مددکاران و بنیانگذاران این خیریه آدم های بسیار خبره و شناخته شده ای هستند. خیریه پردیس با این 8-9 خیریه مستقیم کار میکنن و به حال این خیریه ها در سراسر ایران هستن، اکثرشون البته تا جایی که من در جریان هستم در تهران هستن و بیشک با مشکلاتی که در کشورمون هستش و همه جای دنیا هست و البته در کشورمون هم خودتون میدونین که خیلی زیاد هست، این دفاتر این خیریه ها، NGO ها در سراسر شهر پخش هست. خیلی وقتا خود خانواده های این افرادی که بی سرپرست یا بد سرپرست هستن به این خیریه ها در واقع مراجعه می کنن و خیلی وقتا این خیریه ها، این مددکاران، این بنیانگذاران این خیریه ها افرادی رو می بینن که واقعا نیازمند به کمک هستن. و ولی اینطور هم نیستش که هر کسی در واقع وارد شد اینها اسپانسر بشن، یعنی اینها تحت پوشش قرار بدن. بررسی های زیادی مددکاران ما انجام میدن که مطمئن باشن که این فرزند اگر پشتیبانی از این برای دنیا است، یعنی از توی کانادا برای مثال داره و مبالغی رو که داره میپردازه خدایی نکرده صرف مخارجی که کمک به بنیان این خانواده میکنه اگر انجام نشه، اینها حتما اون مرحله رو پس رد نمی کنن که بتونن حامی بگیرن، پشتیبان بگیرن. و شما 21 ساله که در این مسیر دارید گام بر می دارید و به هر حال این توفیق رو دارید. من فکر می کنم هر کسی این توفیق دست گیرش نمیاد، این شانس رو نداره که تو این مسیرهای دلچسب حرکت کنه. و من مطمئن هستم که در طول این 21 سال شما فرزندان بسیاری رو داشتید که به جاهای خاصی، به تحصیلات خاصی رسیدن و شما از بالندگی اونها احساس غرور بهتون دست میده. اگه واقعا خاطره ای دارید ازشون، من دلم میخواد حداقل یک نمونهش رو برامون بفرمایید. بله،
از خاطرات بعد از خودم بگم، من توی چند دهه گذشته که در کانادا زندگی میکنم افتخار اینو داشتم که دوبار به ایران سفر کنم و این دوباری هم که سفر کردم در 14 سال گذشته که یکیش هم حقیقتا 1.5 سال گذشته قبل از کووید بود، آخرین بار 2 تا سفر 10 روزه به صورت حقیقتا کاری انجام دادم برای دل خودم و سفر به ایران کردم. چون فکر میکنم که مسروره جان، اگر که من این شانس رو دارم که الان با مخاطبان محترم شما، با هموطنان گرامیم صحبت کنم، به عنوان یک ایرانی وظیفه خودم میدونستم و میدونم که اطلاعات دقیق رو بدم. من فقط یک والنتیر و یک اسپانسر خیریه پردیس هستم، همون جوری که تمامی افرادی که برای خیریه پردیس کار میکنن در واقع داوطلب هستن. من هم یکی از اون داوطلبم. بر ترتیب من اگر بخوام از تجربه خودم بگم، یک سورپرایز ویزیتی داشتم، یک دیداری داشتم، ببخشید معذرت میخوام، تجربه‌ای داشتم به یکی از این خیریه ها بدون اینکه اصلا خیریه پردیس در جریان باشه. این دو سفر رو من انجام دادم و از دفتر خیریه خواستم که برای من این شرایط رو در واقع به وجود بیارن که من بتونم فرزندانی که تحت پوشش دارم ببینم. بر ترتیب من به ایران رفتم و چون که گفتین از تجربه خودت بگو، به یاد دارم داشتم از در یکی از این خیریه هایی که رفته بودم، حقیقتا به عنوان یک کانادایی رفته بودم اینها رو بررسی کنم، خارج می شدم، خانم زیبایی رو دیدم، تقریبا میان سال بودن، از در خیریه داشتن خارج می شدن حقیقتا، و همچنین من توسط با یکی از مددکارها داشتیم از در یکی از این خیریه ها خارج می شدیم. روزمون تموم شده بود، مصاحبه های من تموم شده و بررسی های من تموم شده بود، خانمی رو دیدم که به من معرفی شد. بدون اینها همه به صورت ناخودآگاه پیش اومد. من مادری رو دیدم که 2 فرزند و به مراحل پزشکی رسونده بود توسط همین خیریه. خب من وارد نکته هایی که شنیدم و مسائلی که شنیدم نمیشم، چون نمیخوام وقت عزیزتون رو بگیرم، ولی خب خودم دیدم که این خیریه‌ای که من درش بودم توسط خیریه پردیس چگونه این 2 پزشک رو به هر حال جامعه معرفی کرده بود. و همچنین هر سال سالانه ما اسامی فرزندانمون رو میبینیم که به مراحل بالای علمی، پزشکی، مهندسی، اکتشاف رسیدن، که خب بسیار باعث افتخارمونه. بله بله همینطوره. و شما برمیگردیم به دفتر شما در تورنتو، دفتر مرکزی پردیس، چند تا کارمند رسمی دارید شما و چند تا داوطلبانه حسابشو دارید؟ در تهران فرمودین خانم؟ نه در تورنتو. در تورنتو یک کامیونیتی والنتیر خیریه حامی خیریه پردیسه و همگی داوطلبیم. همگی داوطلبان رسمی ندارید؟ تنها بله مرسی، حتما اینو بعد حتما خدمتتون عرض کنم. تنها شخصی که با حقوق بسیار اندکی مشغول به کار هستش حسابدار خیریه پردیسه. این خیریه یک حسابدار به هر حال قدر و با تجربه میخواد. بانوی محترمی هستند که سالیان بسیار زیادی مشغول به حسابداری در کانادا هستند که با یه مبلغ بسیار اندکی سالانه حقوقی رو دریافت میکنن و تنها حقوق بگیر خیریه پردیس هستند. و حالا که شما از حسابدار فرمودید، به من بفرمایید که آیا هیچ وقت شده توسط اداره مالیات کانادا یا CRA اینجا این خیریه مورد بازدید قرار بگیره؟ بله بله. اگر که دوستان، مخاطبان گرامیتون، هموطنان عزیزمون در واقع شماره ثبت خیریه پردیس و رجستریشن نامبرش رو وارد کنن، مشخص میشه، نشون داده میشه که به هر حال تاریخچه خیریه پردیس در 21 سال گذشته در کانادا. خیریه پردیس
در چند سال گذشته بله آدیت شده و حسابرسی شده از طرف در واقع دفاترشون رو زیر نظر گرفتن و آدیتشون کردن. بعد از پس از چندین روزی حقیقتاً که تمامی این بررسی ها شده مشخص شده که یعنی در واقع کارمندان مالیات کانادا تبریک گفتن به بنیانگذاران خیریه پردیس و به حسابدار خیریه پردیس به این دلیل که به این روشنی و شفافی پاسخگو بوده و گفتن تنها خیریه‌ای هستش که با 2.5% در واقع مخارج سالانه یعنی 98% حدوداً تمامی مبالغی که جمع میشه انتقال داده میشه به خانواده های بی سرپرست و از این مرحله به خوبی خیریه پردیس بیرون اومده. خوش میگم به خیریه. مرسی، خیلی متشکر واقعا. بله و شما فرمودید که روی به اصطلاح وضعیت تحصیلی بچه ها سرمایه گذاری میکنید، در واقع به اونها بورس تحصیلی میدید. اگه بچه نتونه رضایت پشتیبان و حامی خودش رو به دست بیاره، تکلیف این بچه چی میشه؟ درسته، باز هم برمیگردم به خاطرات خودم، ولی الان اجازه بدین پاسخگوی سوال شما باشم. قانون دفتر خیریه پردیس و خیریه هایی که با خیریه پردیس در کانادا در واقع مسرور جان مشغول به همکاری هستن اینه که این فرزندان باید درس بخونن. یعنی اگر که در واقع رتبه های خوبی توی کارنامه هاشون نداشته باشن، نمرات خوبی رو ارائه ندن، متاسفانه زیر سوال میرن از طریق مددکارها و حتی پشتیبانان ما که به چه دلیل این فرزند در این خانواده درس نمیخونه، حامی داره، پشتیبان داره، به هر حال مددکارها بهشون سررسی میکنن. خیلی سوال ها بانوان در اینجا و همگی ما داریم تا جویا بشیم که ببینیم که مشکلات چی هستش. برای بار اول ممکنه که فقط به قول معروف یه تذکرنامه رسمی و نامه‌ای به این خانواده زده بشه، برای بار دوم به قول معروف پرچم قرمز رو میگیرن و بار سومی وجود میتونه نداشته باشه و فرزندان از زیر پوشش متاسفانه در بیان. موردی رو خودم داشتم، حقیقتا یکی از فرزندانی بوده که مثل همه حامیان دیگه که فرزندانی رو دارن، الان این فرزند من 18 سالشه، بچه بسیار درسخونی بود. من به دلایل مسائل شخصی خودم در کانادا چند ماهی بود بیخبر از این فرزند بودم و نمیتونستم، حقیقتا نرسیده بودم که به این شخص در واقع رسیدگی بکنم یا سوال جوابی از مددکارانش داشته باشم. این فرزند مهسا، حقیقتا اسمش اینجا میارم کسی نمیشناسه، متاسفانه یک سال رد میشه. وقتی که جویا شدم شنیدم که متاسفانه اتفاقات بسیار ناگواری توی این خانواده افتاده. مددکار از من خواست که اگر من میخوام شهریه در واقع ماهیانش و این مبلغی که به نظر خود من بسیار ناچیزه من میپردازم و قطع کنم، من حق اینو دارم چون اینها این نامه رو امضا کردن، ولی خب من حقیقتا فکر کردم یه شانس دیگه ای به این بچه بدم و خدا رو شکر الان داره درس میخونه و برگشته به تحصیل. خب خوشحالم. من چقدر دلم میخواد که بقیه سوالات رو هم بپرسم، ولی انگار که زیاد زمان نداریم. ولی این کارو میکنم، میریم جلو با هم دیگه. دلم نمیاد که از خیریه پردیس زمان رو کم بذارم. شما بفرمایید که این صدای نهضت شما آیا به شهرهای دیگه کشور کانادا هم رسیده یا نه؟ یعنی شما تونستید در جای دیگه ای از کانادا یه شعبه بزنید به عنوان خیریه پردیس؟ بله، خیریه پردیس در ونکوور یک شعبه دیگه ای داره که بانوان اونجا مشغول به کار هستن، همکاران گرامی،
و همچنین اینو بعد خدمتتون عرض کنم، توی چند سال گذشته، 8 سال گذشته، گروه های مختلفی به خیریه پردیس ملحق شدن، چون خیریه پردیس تنها راه کمک رسانی به ایران بوده حقیقتا. و این عزیزان توی گروه های مختلف، ما گروهی برای مثال خدمتتون عرض کنم پرژن گولف رو داریم در کلگری که اساتید و دانشجویان محترمی هستند که همواره یاری رسان فرزندان ایران هستند، گروه های دانشجویی در تورنتو و بسیار گروه های مختلف دیگه در مونتریال داریم که همگی در واقع کمک رسانی میکنن، مبالغی رو برای مراسم مختلف فرهنگی، ملی، مذهبی جمع آوری میکنن و به دفتر خیریه پردیس میفرستن در تورنتو و بانوان این رو به ایران انتقال میدن. یه نکته ای که اینجا باید خدمتتون عرض کنم، حتما باید به دفاتری که در ایران هست و خیریه هایی که در ایران هست این پول فرستاده بشه، این مبالغ فرستاده بشه که خیریه پردیس جوابگوی سیاره و دولت کانادا باشه. به این شکل نیست که مبالغی جمع آوری بشه و خیریه پردیس اینو به ایران انتقال بده و اونجا رها کنه. باید در واقع خیریه پردیس مسئول پخش کردن این مبالغ بین فرزندان و خانواده هاشون باشه. و این گفتگویی هست به از طرف پرشن بارد با نماینده خیریه پردیس خانم فیروزه سانی. خانم سانی، آیا شما اطلاع دارید که در طول این سالها چه مشکلاتی، چه درد اسمتهایی خیریه پردیس داشته و چطور تونسته، خیلی مختصر برامون بفرمایید که همه اونا رو کنار بزنه و همچنان سرفراز پیش بره؟ خیلی متشکرم. به همت و یاری و پشتیبانی مردممون حقیقتا، همونجوری که خودتون در ابتدا فرمودین مسرور جان، ایرانی ها قلبشون برای همه، مردم ایران قلبشون برای همدیگه میتپه، خصوصا وقتی خارج از کشور هستی. این کوچکترین کاریه که من یا امثال من میتونیم برای مردممون توی کشورمون یا مردم دیگه تو همه جای دنیا انجام بدیم. حالا در این خیریه پردیس ما در خدمت فرزندان کشورمون هستیم، میهنمون هستیم. مشکلات بسیار زیادی داشتن. حقیقتا خب همگی داوطلب هستن، همگی دارن سعی میکنن که به فرزندان کمک کنن. بیمهری هایی بوده که در این برنامه اصلا دوست ندارم در موردش صحبت کنم، قضاوت های ناعادلانه ای بوده، ولی خانم هایی هستن، خانم پری جواهری، خانم سیمین فرحی، بنیانگذاران عزیز، به هر حال جنگیدن و سرشون رو همراه داوطلبان، بانوان دیگه بالا نگه داشتن، آقایون دیگه بالا نگه داشتن و جنگیدن و پرونده به این روشنی و شفافی رو تونستن داشته باشن تا الان. خب شما از 10 تا فرزند خودتون رو رسوندید به 14,000 فرزند. آیا برای این رشد تبلیغاتی هم داشتید و اگه داشتید این تبلیغات به چه صورت هست؟ از چه طریقی خودتون رو به خانواده هایی که در ایرانی که در کانادا هستن شناساندید؟ تبلیغات حقیقتا در ابتدا که توی مراسم مجالس مختلف این خانم ها خبر رسانی می کردن به مادران ما و در حال تمامی کامیونیتی سعی می‌کردن در بازارهای نوروزی، در مراسمی که توی سالن‌های مختلف اجرا می‌کردن برای روز مادر، به هر حال مراسم مختلف بسیار زیادی بود، کنسرت‌های مختلف، اینها به هر حال شدیداً مشغول بودن که خودشونو بشناسونن و پشتیبان برای فرزندان بگیرن. ولی به لطف سوشال مدیا توی چند سال گذشته و خصوصاً توی 1 سال گذشته بعد از این اتفاقی که در دنیا افتاده و کووید 19، رسانه‌های فارسی زبان کانادا، رسانه‌های فارسی زبان تورنتو، اینها واقعا بدون هیچ چشم داشتی، رادیوهای 24 ساعته، مجله ها، روزنامه ها، در واقع اینفلوئنسرهای مختلف، باور بفرمایید وقتی یه گزارشی از خیریه پردیس میذارن همگی دست به دست میدن و این خب کمک کرده که تبلیغات انجام بشه و پشتیبانان بیشتری بگیرن. خب
فرزندان ما. بله چقدر خوب. به هر حال تبلیغات به شکل پیش اومده، ولی تبلیغاتی نبوده که شما خودتون براش هزینه ای رو پرداخت کنید، بلکه رسانه ها داوطلبانه به خاطر نیتی که پردیس داشته در کمک رسانی به خانواده های ایرانی، اونها هم بنا به این نیت خواستن که به شکلی حمایت خودشون رو از خیریه و پردیس داشته باشن. و چقدر خوبه، و چقدر خوبه، چقدر انسانیت بوی خوشی داره. و ببین سراغ در درازای 21 سال خدمت پردیس، آیا حتما خاطره هست؟ حالا شما خودتون از خاطره خودتون گفتید، ولی من به طور کلی خواستم که خاطراتی که در این مدت بودش، اگر که از زبان دیگران هم حتی شنیدید، لطف کنید و بفرمایید. خاطرهایی که واقعا عمق جان ما رو شاداب میکنه، خاطرهایی که نشون میده وقتی دست تو دست هم میذاریم چه کارهای بزرگی رو میتونیم انجام بدیم که هرگز نمیتونستی، هرگز پردیس نمیتونست به عنوان یک خیریه بدون حمایت مردم این کار رو انجام بده. من دنبال این خاطره ها هستم، این خاطره هایی که شنونده ها و بیننده ها رو ما رو دلشاد کنه و به شکلی وقتی میبینن که ثمره این تلاش به چه صورت در اومده، من مطمئن هستم که اونها هم بیکار نخواهند نشست و اونها هم میخوان دستی بر این آتش داشته باشه. جانم واقعا همینطوره. سعی میکنم که اگر از این خاطره بگم گریه نکنم، احساساتی نشم. مسرور جان برای بار اول همینطوره، واقعا همینطوره. بار اول بود که ببخشید بفهمید صدا میکنم، عرض کردم گریه خوشحالی هست و گریه خوشحالی ایرادی نداره. اشکی که از خوشحالی ریخته میشه من فکر میکنم که یه نعمته، یعنی شما احساس همدلی رو با بقیه دارید که میتونید این حس رو داشته باشید که اشک بریزید. این قشنگه عزیزم. برای بار اول که به ایران رفتم مسرور جان، بعد از سالیان زیادی که خارج از کشور بودم، در عرض 48 ساعت تصمیم گرفتم به ایران برم و به این فرزندان سری بزنم. هیچ کاری در ایران نداشتم، سفر به ایران زیاد نکرده بودم، به ایران سفر کردم، به دفتر خیریه تماس گرفتم و سری این ارتباط رو برای من برقرار کردن که به منزل فرزندانی که داشتم برم. این کار رو انجام دادم. در مسیر بازگشت که مددکار و اون شخصی که به هر حال منو همراهی میکرد، من ازشون خواستم به طور سورپرایز، نمیدونم، ناخواسته، غیر منتظره، مرسی، متشکرم، ازشون خواستم که منو به دفتر یکی از این خیریه ها ببرن. در واقع میخواستم یه بررسی خودم بکنم. سریع اینو خدمتتون بگم، این دیدار غیر منتظره من 7 ساعت طول کشید. من تمامی بخش های مختلف این کانون و این خیریه رو که با خیریه پردیس کار میکرد شخصا بررسی کردم. قسمت حسابداری، کامپیوتر، مسائل مختلفی که تو اون خیریه تولیدی که در اون خیریه بود که مادران این فرزندان مشغول به کار بودن و به هر حال مراحل مختلف خودم با چشم خودم دیدم و حس کردم و لمس کردم. تقریبا غروب بود، داشتیم خارج میشدیم با اون مددکار که خب روز بسیار طولانی بود. از من پرسیدن که خب خانم سانی، سوال دیگه مونده که شما با این حساسیتی که داشتین و اینها ما پاسخ نداده باشیم؟ گفتم من یک سوالی دارم. خانم های ما توی دفتر خیریه پردیس و تمامی در واقع همه جای کانادا دارن به صورت داوطلبانه مشغول به کار هستن. سیستمی که من مشاهده کردم به عنوان، اگر اجازه بدین، یک فرد کانادایی، چون من اینجا کار کردم و تقریبا شخصیتم یه جوری شکل شاید گرفته باشه، سیستمی که من میبینم سیستم بسیار کامل و جامعی هستش. این از کجا؟ چون داوطلبین پردیس حقوقی دریافت نمی کنن، ولی بانوان و آقایونی که من اینجا دارم میبینم همه تحصیل کردن و جوانن.
مگه میشه اینها هم به صورت داوطلب کار کنن؟ همونجا بودش که اون خانم نازنین شروع کرد به دست زدن و گفتش که این دست برای شما و پشتیبانان این خیریه و خیریه پردیسه، افرادی که اینجا مشغول به کار هستن، فرزندانی هن که ما تحت پوشش قرار دادیم. و این دختران 24-5 ساله و تو این سن 35 ساله واقعا کسانی هستن که تعدادشون اصلا خود پردیس شاید پشتیبان داشتن. اونجا بودش که وقتی که از توی جنوب شهر تهران بودش، وقتی که مسرور جان این حسابدارها، این افرادی که باور بفرمایید در سطح بالای علمی بودن یا شخصیتی بودن که با من صحبت کرده بودن، من اونجا واقعا از خود بی خود شدم، برای اینکه میتونستم ببینم که این خانم ها، این آقایون میتونن متاسفانه خارج از این خیریه به راه های مختلفی کشیده شده باشن اگر که پشتیبانی نداشتن. و من اونجا بر خود بالیدم و واقعا دست تمامی پشتیبانان NGO های مختلف و صد البته خیریه پردیس رو به گرمی می فشارم و ازشون تشکر می کنم و از شما هم تشکر می کنم. چقدر جالب بود، چقدر من تحت تاثیر قرار گرفتم از گفتن این خاطره ای که شما داشتی و این نشون میده چه کار عظیمی رو دارید انجام می دید. بچه هایی که می تونستن به هر حال به شکلی به فنا برن، شما اونها رو احیا کردی و نه فقط اون فرد رو احیا کردی که یک چند نسل آیندهشون رو هم شما زنده کردی. به هر حال زنده باد پردیس. و اگر افراد و مشتاقان این برنامه رو دارن میشنون و نگاه میکنن، به شکلی تحت تاثیر قرار بگیرن و یا اینکه سالهاست که دلشون میخواد در این مسیر یه حرکتی رو انجام بدن ولی تا حالا موفق نشدن و در این لحظه تصمیم میگیرن که این کارو بکنن، که از چه طریقی میتونن با خیریه پردیس در تماس باشن؟ خیلی متشکرم از شما. خواهشی که دارم از مخاطبان گرامی شما، از هموطنان گرامیمون در سراسر دنیا، خواهش میکنم که به وبسایت خیریه پردیس در واقع سری بزنن. پردیس چریتی وبسایت جامع و کاملی داره و خیلی دوستانه است. خیلی راحت میتونن پرونده های فرزندانی که بررسی شدن و زندگی نامشون توی این وبسایت هست و انتخاب کنن با روزی $1، ماهی $30 که مینیمومش هست، فرزندی رو تحت پوشش قرار بدن، لبخندی رو به لبان این فرزندان بیارن. و حتی میتونن اگر که علاقه من نیستن که فرزندی رو به هر مسئولیتش رو به عهده بگیرن، میتونن جنرال دونیشن مبالغی رو برای در واقع مواد غذایی یا هر چیزی که دوست دارن در واقع حمایت کنن و واریز کنن. و همچنین اگر که محبت کنند در سوشال میدیا، در اینستاگرام، در فیسبوک، در کانال‌های تلگرام، دست به دست هم این در واقع سوشال میدیا رو بگردونن برای خیریه پردیس پارادایس چریتی، تمامی اطلاعات توی این کانال‌های خبررسانی هستش و باعث خوشحالی. بسیار خوب. و چقدر من حرف دارم و چقدر دلم میخواد که از حرفایی که شما و خاطراتی که شما از پردیس دارید برامون بگید، ولی همونطور که میبینید دقیقه ها داره میذاره و به پایان وقتمون رسیدیم. به همین جهت که باید بگم باز هم به پایان آمدیم دفتر، ولی مطمئن هستم دفتر پردیس همیشه برای اونها که نیت خیر دارن باز هستش. از طرف پرشن اوارز یاد جوایز پارسی از حضور شما در این برنامه تشکر میکنم و امیدوارم که روزهای موفقتری رو برای پردیس شاهد باشیم. خیلی متشکرم از شما و از همکاران محترمتون، سپاسگزارم که این وقت رو واقعا دادین که ما بتونیم در واقع صدای فرزندان کشورمونو به گوش مخاطبان محترمتون برسونیم. خیلی ممنونم ازتون.
خواهش میکنم. و هم مسروره در پایان از همه بینندگان سپاسگزاری میکنم و شاد و اهورایی باشید و زندگی شیرین به کامتون.